این به ادامه درسایی که از SQL خوانده بودیم. درس ما امروز به ادامه دستوراتش میرسه. 4 دستور DML که شامل select، insert، update و delete به تمام شده بود. همچنین در کنار 4 دستور ما شما نحوه تعیین کاندیشن ها یا شرط ها را همراه ویر کار کردیم. امروز میم درس خود ادامه میتیم همراه با دستور تاپ. دستور تاپ یکی از دستوراتی است که همراه با سلکت استفاده میشه و وظیفهش تعیین نمایش رکورد هایی است که بر مبنای یک شرط یا در بالا باشه یا بر اساس شرط در یک قسمت بالای از رکورد ها موجود باشه. شما تاپ همراه با دو شکل میتونید استفاده کنید به دو صورت. یک میتونید تعداد تعیین کنید، یکی دیگه میتونید سریع تعیین کنید. یعنی به طور مثال 30% رکورد های بالای جدول برمشان یا به طور مثال 20 دانه رکورد اول جدول بر ما چکن نشان بدید. به همین منظور ما از دستور تاپ استفاده میکنیم. سینتکس یا ساختارش به شکل از همراه سلکت می ترکیب میکنیم. دستور لیدی سلکت را تایپ میکنیم، بعد از اون کلمه تاپ را تایپ میکنیم، سلکت تاپ و طور مثال 20%، یعنی 20% بالایی یک جدول به عنوان کدام ستون ها را نمایش میده. به یک قسمت نام ستون ها را تایپ میکنیم، کالن نیم. اگر خواستن تمامش نمایش داده شد علامت چه استفاده میکنیم؟ علامت ستاره. بعد از اون کلمه فرام، بعد از اون نام جدول فرام تیبل نیم. خب میم یک دیتابیس جدید میسازم به نام اویسنا. جدول خودم میسازیم برای ثبت مشخصات دانشیان باشه. توسط کیوری یک بار جدول خودم مشاهده میکنیم. یوز اسم دیتابیس ما هست اویسنا یونیورسیتی. select from student. خب به این ترتیب جدول ما نمایش میده و ما فعلا رکوردی موجود نداریم. توسط دستور insert میم به جدول خود محتویات اد میکنیم. insert into اسم جدول ما هست student. نام ستونایش نمیگیریم، مستقیم values. خب در ستون اول آیدی است، بعد از اون نیم قرار داره، تخلصش است، رشته تحصیلی مثلا کامپیوتر ساینس، شهرشان و تعداد کردیت. این میشه تبدیل به یک رکورد.
خب این مقدار کفایت میکنه. این محتویات رو به جدول خود اد کردیم و حال ما در حدود 10 ریکارد داریم. حال میم دستور تاپا کار میکنیم. میخوایم که به طور مثال 10% بالایی جدول ما رو بر ما بیچ کنه نمایش بده. به جای این سلکت میم یک سلکت دیگه می نویسیم سلکت تاپ به طور مثال 10% from نام جدول ما هست student. اسم ستونش تعیین میکنیم، تمام ستونا رو بر ما نمایش بده. ما چند ریکارد داشتیم در جدول خود؟ 10 تا ریکارد داشتیم دیگه. پس یک ریکارد چند فیصد جدول تشکیل میده؟ 10% تشکیل میده. عین قیمت بر ما آمد بازگشت داد، یعنی 10% بالایی جدول آمد بر ما بازگشت داد. میتونیم امیر تبدیلش کنیم به طور مثال به 50%. حال بر ما نصف جدوله که شامل چند ریکارد میشه؟ 5 ریکارد میشه، بر ما بازگشت میده. به همون شکلی که ما و شما این دستور همراه با پرسنت کار میکنیم، میتونیم مستقیما تعدادش هم چی کنیم؟ تایپ کنیم. به طور مثال بفرمایید. دو نفر فیصدی بالای شهر هستن باشه با او کاری ندارم. اول تاپ انجام میده مطابق با اون دیفولت سورت خودش انجام میده. دیفولت سورت بر اساس کدام ستون بود؟ ستون اولی که اکثرا ستون چی هست؟ آیدی هست. این قسمت بجای پرسنت یعنی بجای فیصدی مستقیما تعدادش رو تایپ کردیم، یعنی 3 تا از ریکاردهای بالای جدول برای ما چی کن؟ بازگشت بده. چیزی زیاد سختی نیست. یا شما فیصد تعیین میکنین یا می تعداد تعیین میکنین. مثلا مثال 7 تعیین میسازم. 7 ریکارد جدول بر ما چی میکنه؟ نمایش میده. و شما میتونین سورت انجام بدین، سورتتان دیسندینگ بسازین، بعد از تاپ استفاده کنین، برعکس بر شما چی میکنه؟ اجرا میکنه. دیگه ترکیباتش بستگی به هدف خودتان از نمایش ریکارد دادن. دستور دیگه ای که داریم دستورات مین، مکس، سم، اوریج و کاونت. دستور مین به منظور نمایش کمترین مقدار درج شده در یک ستون استفاده میشه و مکس بیشترین مقداری که در یک ستون درج میشه برای ما چی میکنه؟ نمایش میده. خب تنها ستونی که ما قیمت درج داریم یکی آیدی است و دیگری کردیت. خب از کردیت میم کار میگیریم. سلکت مینیموم کدام ستون کمترین مقدارش بر ما پیدا کنه؟ کردیت. از کدام جدول باشه؟ کمترین مقداری که در ستون کردیت جدول استودین درجه است چند است؟ 18. بازی سوال برایتان پیش نبیه که چرا تمام ستونا را نمایش ندادن. این چند عملیه که مین است، مکسیموم است، کاونت است، اوریج است، سم است، وظیفهش انجام یک تابع بالای تمام جدول ما شماست. هدفش این نیست که بیای بر ما چند تا ریکارد نمایش بده. به همین ترتیبی که مینیموم یا کمترین مقدار بر ما استخراج کرد، مکسیموم یا بیشترین مقدار هم توسط مکس میتونیم دریافت کنیم که نمایش میت عبارت است از 21 کردیت. خب اگر به جای ستون کردیت از ستون آیدی استفاده کنم، آخرین آیدی که درج همین ستون شده و کمترین آیدی که درج شده بر ما چی میکنه؟ نمایش میده. همچنین دستور سم داریم، دستور کاونت، دستور اوریج.
سم بر ما تمام مقادیری که در یک ستون باشه بر ما جمع میکنه. و طور مثال شما قرار است معاشات تمام کسایی که در جدول خود دارین پیدا کنید. من از سم استفاده میکنید. کانت تعدادش بر شما دریافت میکنه و اوریج بر شما فیصدی هم ستون چی میکنه؟ دریافت میکنه. بله. و طور مثال همیال سم کار میکنم همراه با یک کاندیشن. بجای ستون آیدی میم ستون کردیت رو تایپ میکنم و بجای مین دستور سم. مجموع کردیت هایی که در ستون کردیت موجود است 194 کردیت میشه. مربوط تمام دانشجو است. ما میگیم که نخیر، ما فقط مجموع کردیت های اشخاصی نیاز داریم که به طور مثال از یک شهر خاص باشه. به طور مثال از شهر مزار. حال مجموع اشخاصی که از شهر مزار هستند کردیتایشان چند میشه؟ 38. یا به طور مثال اگر شهر به کابل تبدیل کنیم مجموع کردیتایشان عبارت است از 42. به همین شکل ما شما دستور کاونت را داریم که وظیفهش حساب کردن تعداد ریکارد هایی است که با شرط ما مطابقت داشته باشه اگر شرط داشته باشه. اگر شرط نداشته باشه مستقیما مجموع تمام ریکاردها رو بر ما استخراج میکنه. بر ما نشان میده که 10 ریکارد چی داریم ما موجود داریم. حال میم یک شرط هم تعیین میکنیم. به طور مثال where name like یعنی جایی که شروع اسمشان همراه با حرف چی باشه؟ H باشه. میگه دو شخص هست که شروع اسمشان با حرف H هست. یا به طور مثال نیم به سیتی تبدیل کنم و شرط خودم به اسم یک شهر به طور مثال شهر هرات. بازم از شهر هرات ما 2 نفر داریم. اگر به جدول دقت کنیم تقریبا از تمام شهرها 2 دانه است. چون ما همون دیتای اولیه خود یک بار کپی گرفتیم بنابراین 2 شخص است. خب این هم از دستور سم، دستور کاونت و دستور اوریج. دستور اوریج فیصدی یا اوسط همون ستون بر ما می استخراج میکنه. از ستون کردیت میخوایم که بر ما اوریج یا اوسطش بر ما چی کنه؟ استخراج کنه. میگه اوسط تعداد کردیت ها 19 است. یعنی به طور متوسط دانشجویان 19 کردیت درس چی کردن؟ انتخاب کرده. در نوشتن دستور اوریج باز به شکل کامل ننویسین بلکه به شکل خلاصه و صورت AVG بیاین دستور تایپ کنید. برای دستور اوریج هم شما میتونید چی کنین؟ شرط تعیین کنین. به طور مثال where city مساوی باشه به مزار or city برابر باشه به کابل. در این صورت اوسط کردیتاشون چند شد؟ 20 شد. یعنی اشخاصی که یا از مزار بوده یا از کابل بوده اگر اوسط کردیتاشون استخراج کنیم عبارت است 20 کردیت میشه. خب این چند دستور هم کدام بخش مشکلی نداره. خب میمری دستور لایک همراه با ویلد کارت هایی که داره. ما و شما لایک تنها همراه با علامت فیصد کار کردیم. حال میم همراه تمام ویلد کارت هایی که میتونه انجام شود استفاده میکنیم. قبل از اینکه دستورات کار کنیم یک بار به جدول خود
تعداد ریکاردهایی که داره را اضافه میسازم. آیدی 11 12 13 14 17 18 آیدی 19 و آیدی 20. خب یک چند تخلص شما بگید. زاهدی دیگه چی؟ فایزی دیگه رامش دانش دیگه قادری دیگه رحیمی دارم دیگه تکرار نگه امانی چی؟ خب خب چون ریکاردای قبلی را داریم صرف همینا رو مد میکنم. insert into student values. خب به این ترتیب تعداد ریکاردهای اضافه شد. البته آیدی 10 دوتاست. خب این هم از دیتای جدید. حال میم روی ویلکاردهایی که همراه با دستور لایک کار میشه. یکی خب علامت فیصدی است. از علامت فیصدی شما به چه شکل استفاده میتونید؟ هرگاه شما علامت فیصدی را تایپ کنید اسکیول چنین تشخیص میده که هر آن چیزی میتونه به جای همین علامت فیصد قرار بگیره. و در مثال وقتی تایپ میکنیم بی فیصد یعنی شروعش بی باشه، بعد از دیگه بر ما مهم نیست که اصلا چند حرف است، کدام حرف است، هیچ کاری به اون نداره. یا اگر مثلا تایپ میکنیم فیصدی بعد بی بعد دوباره فیصدی و این معنا در میان همون اسم یا کلمه حرفی موجود باشه، شروع و ختمش هر حرفی بود، هر تعداد حرفی بود اصلا برای مهم نیست. کاری که فیصدی انجام میده همین است. ویل کارد دیگه ای که داره ویل کارد دشت هست و همچنین اندرسکور. اندرسکور چی کار میکنه؟ اندرسکور جای خالی یک حرفی رو اشغال میکنه. کاری نداره او حرف چی هست، بلکه موجودیتش تعیین میکنه. مثلا وقتی شما به این بنویسید A و بعد از او دو تا اندرسکور تایپ کنید، شروعش باید حتما A باشه. حروف بعدش مهم نیست کدام حرف است، مهمی است که حتما چند حرفی باشه، 3 حرفی باشه، چون ما بر علاوه حرف اول دو تا اندرسکور دیگه تایپ کنیم و بعد از مثلا حروف 4 حرفی، اصلا حروف در کلمات 2 حرفی و 3 حرفی بیشتر بر اون نمایش نمیده.
وظیفه داش تعیین کردن یک محدوده در میان چند تا حرف است. به طور مثال وقتی که شما می نویسید تمیم و بجای دو حرف A و M بنویسید T A تا M. ایمیل بجای A قرار میگیرن. اسکیل یک بار سرچ میکنن که آیا برای حرف دوم کلمه بین حروف A تا M موجود هست یا نه. مثلا میتونین A تا زید بنویسین، A تا مثلا D بنویسین. با صرف از A تا D سرچ میکنن، از به بعد سرچ نمیکنن. همچنین برای M میتونین این شرط رو بنویسین. مثلا مثال حروف بین O تا X سرچ کنن، مثلا A شامل M شاملش نمیشه و بعد از اون میتونین خودتون تایپ کنید. یعنی یک محدوده تعیین میکنه، یک رنج تعیین میکنه بین حروفی که قرار است شما چه انجام میدید؟ سرچ انجام میدید. و ولکارد دیگه ولکارد نما هست، برعکس میکنه همین شرطایی که شما تعیین میکنه. مثلا وقتی می نویسین A تا X، زمانی که در ابتدایش یک علامت نما اضافه کنه از A تا X سرچ نمیکنه، خارج از این محدوده رو باز بر ما چی میکنه؟ سرچ میکنه. به همین شکلی که توضیح دادیم در جدول هم به صورت خلاصه براتون گفتیم که به طور مثال فیصدی دقیقاً به جایش هر حرفی موجود باشه شما میتونین اون را مشاهده کنید. خب میایم مثالایشان کار میکنیم. از فیصدی شروع میکنیم. ترکیباتش هم همراه با سلکت است. سلکت ستاره فرام اسم جدول ما هست استودنت. یک بار جدول ما رو به صورت کامل میبینیم. حال میایم یک شرط تعیین میکنیم. where name like همراه مساوی باز کار نمیشه، خب چون مساوی باید عین کرکتر باز در بین اسم موجود باشه. لایک است که شباهت میبره ما تشخیص میده. مثلا تایپ میکنم حرف H و فیصدی. حال خروجی که برام بازگشت میده تمام اشخاصی است که شروع نامشان با حرف چی باشه؟ حرف H باشه. یا اگر H تبدیل بسازیم به حرف T، شروع اسامی باید با حرف T باشه. به همین شکل اگر در دو طرف حرف بیایم فیصدی تایپ کنیم، صرف تشخیص میده که همین حرف حتما در بین کلمه موجود باشه. حال تمام اسامی که نمایش داده در حدود 19 تا اسم، تمامشان حرف A را داشته. از 21 ریکاردی که داشتیم 19 تاش حرف A را داشته. ببینیم چند تاش حرف B داشته. 3 اسم در میان حروف خود دارای حرف B است. به همین شکل شما میتونید در اخیرش تعیین بسازید. مثلا میبینیم چند اسم در اخیر خود حرف B دارن. 2 اسم به نام حسیب و تواب. میبینیم چند اسم در اخیر خود حرف R دارن. 3 اسم. شما میتونید این شرط انکشاف بدین. به طور مثال مشخصا IR بسازین. در این حالت اسم عمر شامل نمیشه، فقط 2 اسم بصیر و نظیر شامل شرط ما میشه. این از کارکرد دستور از ولکارد فیصدی. ولکارد دیگه ولکارد برکت قانونی. ببینید به طور مثال اسم حسیب در نظر بگیرین. اسم حسیب حرف دومی که داره حرف A هست. یا بین اسم بصیر و نظیر در نظر بگیریم که با همدیگه شباهت دارن. حرف اولشان با هم تفاوت داره، همراه با حرف چندم حرف
سوم. بجای حرف اول می نویسم که از میان حروف A تا حروف به طور مثال X برای ما سرچ کن. بعد از حرف اول دومین حرف A باشه و سومین حرف اندرسکور تایپ میکنم، یعنی مهم نیست کدام حرف است، مهمی است که همچین حرف یک حرفی در این قسمت چی داره؟ موقعیت داره. در این صورت آمد اسم چی را بر ما نمایش داد؟ اسم حسیب نمایش داد، چون حرف اولی که H داره در میان شرط A تا X چی است؟ موجود است. حرف دومی که داره A دقیقا موجود است و بجای اندرسکور حرف S آمده چی در این قسمت تایپ شده. یک تفاوتی که بین براکت همراه با دش موجود است و زمانی که شما دش تایپ نکنین چی است. در این صورت فقط سرچ میکنه که اینمی دو تا حرف میان براکت باید موجود باشه. در این صورت هیچ قیمت رو برای ما بازگشت نمیده. زمانی که دش تایپ نکنین صرف همون چند تا حرف میبینه. و طور مثال من در قسمت B تایپ کنم، حرف C را تایپ میکنم همراه با حرف H. چرا اسم حسیب نمایش داد؟ چون حرف H در میان شرط ما موجود است. میتونیم در این قسمت هم بیاییم همین شرط را بنویسیم. به طور مثال اسم این هم در این بخش شامل میسازیم. خب در این بخش S همراه باشه با زید. بازم اسمی که نمایش میده همین اسم حسیب است. قسمت آخرش اندرسکور میمانیم. حال سه اسم بر ما نمایش داد. چرا؟ چون قسمت آخرش تغییر دادیم. حسیب، بصیر و نظیر. اول اسامیشان همراه با H, B و N است که شامل شرط ما هست H, B, N. حرف دومشان حرف A هست. بله. حرف سومشان یا S هست یا زید. میبینیم دو تایش S هست، سومی حرف زید است. حرف چهارم از هر سه اسم آی است و حرف آخر مهم نیست، فقط مهمی است که یک حرفی موجود باشه. میتونیم در این قسمت هم بیایم شرط تعیین کنیم. به طور مثال اسمی که همراه با آر ختم شده می نویسیم به طور مثال D و R. در این صورت اسم حسیب بر ما بازگشت نمیده. استاد اگر راجع چندین حرف مهم نباشه که ما تایپ کنیم اندرسکور میمونیم. و تعداد حرف یا فقط یک هر اندرسکور یعنی یک حرف. باز اگر نخواهیم تعداد تعیین شود اول گفتیم فیصدی دیگه. فیصدی اصلا برش مهم نیست که همون کلمه 100 حرف است یا یک حرف است یا اصلا حرفی نداره. خب این هم از براکت که همراهش دش هم کار شد. دیگه ویل کاردی که داریم ویل کارد نما هست. شرط بر ما برعکس میسازه. به طور مثال همین قسمت میایم علامت نما را تایپ میکنم. حال قیمتی که بازگشت میده ببینید کلا فرق کرد. تبدیل شد به اسم حمید که دو دانه به نام حمید در جدول خود داریم. چرا با شرط ما مطابقت داره؟ خوب دقت کنین. شروع اسمش حرف H هست. بله، یعنی در میان این براکت موجود بود. حرف دومش حرف A هست. بله. حرف سوم گفتم که شامل S و حرف زید نباشه. حرف سوم میبینیم شامل این براکت اصلا نیست. به همین خاطر M شامل ساخت. یعنی از 26 حرف الف انگلیسی همین دو حرف خارج کن، متواکی را سرچ کن. حرف چهارمشان آی است و ختمشان همراه با حرف دی انجام شده. میم اگر این قسمت ما برعکس بسازیم حمید دیگه برای ما نمایش نمیده. چرا؟ چون ختم حمید حرف چی بود؟ حرف دی داشت. به همین خاطر دی را از میان سرچ خارج ساخت.
و به جای دی آمد یک حرف غیر از دی و آر اضافه کرد که حرف چی باشه؟ حرف ام باشه. پیچیدگی این شرط ها و اینکه چگونه شما ترکیب میکنید دیگه همیشه وابسته به خودتان است. به هر میزانی که بخواین میتونین دستورات پیچیده بسازید. خب تمامش کار شد. اندرسکورم یک مثال هم از این بخش کار میکنم. به طور مثال دو حرف اول موجود باشه، مهم نیست کدام حرف است. ختمش به طور مثال شرط تعیین کنیم. خب اگر حسیب بنویسیم 3 حرف، اخیرش هم میایم آی و بی تایپ میکنم. اسم باید حتما 5 حرفی باشه. خب اسم حسیب شامل ساخت، بی را میم تبدیل به آر میسازم. اسم بصیر و نظیر شامل ساخت، چون ما 3 تا اندرسکور در این بخش تایپ داریم و ختمش هم حرف 2 حرف آی آر است. اگر یک از این اندرسکورها را تایپ کنم در این صورت هیچ خروجی بر ما بازگشت نمیده، چون من اسم 4 حرفی که ختمش آی آر باشه در جدول خود ندارم. شما حتی میتونید هر 4 اندرسکور بانید. حال اسامی که 4 حرفی باشه بر ما چی میکنه؟ نمایش میده. این هم از ولکارد هایی که همراه با لایک شما میتونید اون را کار کنید.